درود عزیزای دلم، دکتر شوبیر هستم و امروز میخوام درباره 5 داروی تجویزی که برای سلامتی شما مضر هستن صحبت کنم. در دنیای مملو از میکروب و بیماری که بدنمون به تنهایی نمیتونه با اینها مبارزه کنه، ما به صنعت داروسازی متکی هستیم. محققان دائما در تلاشن تا داروهای جدیدی رو برای سالم ماندن بدن ما درست کنن. در بیشتر موارد این داروها برای بدن مفیدن، اما اگر به شما بگم چند نوع دارو وجود دارن که طی مدت کوتاهی به بدن آسیب میزنن و خطرناکن، شما احتمالاً پیش خودت فکر میکنی که امکان نداره صنعت داروسازی بیاد و دارویی تولید بکنه که برای ما مضر و خطرناک باشه. اگر اینطوری فکر میکنید خیلی قلب و روح پاکی دارید. صنعت داروسازی یکی از قوی ترین صنایع جهانه. این صنعت به تنهایی کنترل انتشار و فروش انواع دارو رو در دست داره. بدون اسراف وقت بریم سراغ اصل مطلب. حتما تا انتهای این ویدیو با من همراه باش، چون مطمئناً در زندگیت حداقل یک بار هم که شده با این داروها سر و کار خواهی داشت و دونستنشون میتونه در سلامتی نقش بسیار مهمی داشته باشه. شماره 5 پروتون پامپ اینهیبیتورز یا مهار کنندگان پمپ پروتونی. این داروها باعث کاهش تولید اسید در معده میشن. در بیشتر موارد این دارو برای درمان سوزش سر دل و اختلالات اسیدی تجویز میشه. مهار کنندگان پمپ پروتونی خطر ابتلا به زوال عقل و بیماری کلیوی و حتی حمله قلبی رو افزایش میدن. اگر دائما از سوزش سر دل رنج میبری و برای شما این دارو تجویز شده، در مورد درمانهای جایگزین با پزشک خودتون صحبت کنید. و دقت داشته باشید که در درمان تمرکز اصلی باید روی اون چیزی باشه که باعث رفلاکس اسید مثلا در شما شده، نه اینکه بیایم علائم رو فقط ساکت کنیم. شماره 4 پردنیزون. این یک استروئیده با اثر بخشی سریع که از ترشح موادی که باعث التهاب میشن جلوگیری میکنه. اگر از لوپوس یا روماتید آرترایتیس یا به فارسی روماتیسم مفصلی رنج میبرید، احتمالاً این دارو رو مصرف میکنید. این دارو سیستم ایمنی رو سرکوب میکنه که باعث حمله بدن به خودش میشه. با انجام این کار در واقع بدن در برابر عفونت‌ها آسیب پذیر میشه. عوارض جانبیش بیخوابی، سردرد، تغییرات خلقی و سرگیجه است. برخی از مطالعات نشون میدن بروز انواع زوال عقل ممکنه عوارض جانبی برخی داروهای تجویزی باشه که همین امروز به امید رهایی از درد میل میکنید. سپاسگزارم از شمایی که با سابسکرایب کردن و فعال کردن زنگوله نوتیفیکیشن ویدیوهای دکتر شوبیر رو دنبال میکنید. مطمئن باش با تماشای این ویدیوها نقش مهمی در سلامتی خودت و خانواده محترمت خواهی داشت. شماره 3 داروهای ضد افسردگی و داروهای روانگردان. متاسفانه خیلی از کودکان ما داروهای ضد افسردگی مصرف میکنن. چیزی که نگران کننده تره اینه که اکثر این کودکان برای مدت طولانی از این داروها استفاده میکنن. این داروهای تجویزی برای برخی از افراد مؤثره، قبول دارم، اما برای برخی دیگه واقعا هیچ تأثیری نداره و فقط به مغزشون آسیب میزنه. داروهای ضد افسردگی مثل پروزک به دلیل افزایش سطح سروتونین معروف شدن. با این حال پس از چند هفته مصرف این دارو مغز با تولید سروتونین کمتر بهش واکنش نشون میده. تازه یه تحقیقی هم دانشگاه لیورپول انجام داده روی 1800 نفر که از این داروهای ضد افسردگی استفاده میکردن. نیمی از این افراد بعد از قطع این دارو اختلالات روانی هم پیدا کرده بودن. داروهای روانگردان مثل بنزودیازپین باعث افزایش اضطراب و اختلال در خواب میشه. خطر اصلی ابتلا به زوال عقله که در بیمارانی که به مدت طولانی اینها رو مصرف کردن دیده شده. استفاده از بنزودیازپین با افزایش خطر ابتلا به بیماری آلزایمر هم در ارتباطه. تنها 3 تا 6 ماه مصرف این دارو باعث میشه جرقه ابتلا به آلزایمر در مغزت زده بشه. برای افسردگی هم ویدیوی درمان افسردگی تنها در 3 روز رو بهت پیشنهاد میکنم و همینطور ویدیوی 5 نشانه افسردگی که هرگز نباید نادیده گرفته بشن. این 2 ویدیو رو حتما بعد از اتمام این ویدیو نگاه کن، ویدیوهای مفیدی هستن.
شماره 2، استاتین ها بیشتر برای کنترل کلسترول تجویز میشن. این یکی از رایج‌ترین داروهاییه که توسط بزرگسالان مصرف میشه. اگر در کوتاه مدت مصرف کنیدش دچار درد عضلانی، سردرد، بیخوابی، حالت تهوع میشید. اما اگر طولانی مدت مصرف کنیدش عواقب جدی خواهد داشت. استفاده طولانی مدت ازش باعث کاهش کوئنزایم Q10 میشه. این یک آنزیم حیاتیه که بدن برای انرژی و سلامت قلب و عروق بهش نیاز داره. بدون این آنزیم آسیب‌های وارد شده به قلب به طور کامل ترمیم نخواهند شد. این آنزیم از قلب در برابر حملات قلبی محافظت میکنه. اگر کلسترول بالا دارید باید بیشتر نگران غذا خوردنتون باشید، نه اینکه دنبال دارو برید. پس میتونید ویدیوی درمان سریع کلسترول بالا با مواد غذایی رو بعد از اتمام این ویدیو نگاه کنیم. لینک این ویدیوهایی که میگم زیر همین ویدیو در بخش دسکریپشنش درج شده. سپاس فراوان از شما عزیز دل که این ویدیو رو لایک میکنی. با این کارت فردی که بیماری و مشکل مشابهی داره امکان بیشتری خواهد داشت تا به این ویدیو دسترسی داشته باشه و درد و رنجش کم بشه، چه بسا حتی جانی نجات بدیم. شماره 1، اوپیویدها. تجویز داروهای اوپیوید درمان انتخابی برای تسکین دردهای مزمن ناشی از موارد پیشرفته سرطانیه. اما در کشور ما برای دردهای دیگه هم ازش استفاده میشه. استفاده دائم از این داروها باعث اعتیاد میشه. سوء مصرف این دارو منجر به مشکلات جدی برای سلامتی میشه که یکیش آسیب جدی کبدیه. میبینم هنوز که در کشور هستن عزیزان پا به سن گذاشته‌ای که فکر میکنن تریاک دارو هست و براشون مفیده. دقت داشته باش عزیز دلم، بیمارانی که به دلیل اعتیاد به تریاک در بیمارستان بستری میشن پس از مرخصی از بیمارستان حتی بیشتر از بیمارانی که به دلیل سکته قلبی بستری شده بودن در خطر مرگ هستن. پس خواهش میکنم از شما که از همین امروز مسیر خودت رو عوض کنی که به امید خدا سایت بیشتر بالای سر خانواده عزیزت باشه. دوستان عزیزی که دائما در یکی از مایش‌های خودشون احساس درد میکنن، مسکن‌ها رو کنار بذارید. فریب مغز و کاهش درد از این طریق موقتیه. چیزی که در مورد مسکن اتفاق میفته اینه که بدن به مصرف داروهای مسکن وابسته میشه و بیشتر و بیشتر میخواد. اینجاست که افزایش دوز میدید. بعد از یک مدت هم که بی مصرف میشه اون مسکن. به جای مسکن ویزیت یک کایروپراکتور شدن منطقی تره، چون در بیشتر موارد این دردها ناشی از اختلالاتی در سیستم عصبی هستند. البته گزینه متخصص اعصاب هم هست و داروهایی که برای بلاک شدن عصب تجویز میشن که اونم کاملا موقتیه. سپاسگزارم که این ویدیو رو لایک کردی. حالا میتونی با ارسال لینک این ویدیو به دوست آشنایانت بهشون نشون بدی که به فکر سلامتیشون هستی. همونطور که میبینی ویدیوهای دیگه‌ای هم هستن که میتونی به سادگی یک کلیک از مطالبشون بهره مند بشی. دوستتون دارم عزیزای دلم. مراقب هم دیگه باشید. بدرود.